داستان عجیب امروز داستان یک زن است که حافظ کل قرآن بود و بیشتر از 100 دانش آموز را درس میداد. اما بعد از اینکه او مرد و روحش قبض شد، اتفاق و معجزه عجیبی رخ داد. از قبر این خانم هر روز به طرز وحشتناکی دود خارج می شد و قبرش باز می شد. راوی این داستان شوهر این خانم است. او می گوید خانم من حافظ کل قرآن بود و بیشتر از 100 دانش آموز دختر را در مکتب و مدرسه درس می داد. اما زمانی که طی بیماری بلند مدتی از دنیا رفت و روحش قبض شد و بعد از اینکه ما او را دفن کردیم، به طرز عجیبی قبرش هر روز باز می شد و از آن دود بیرون می اومد. من هر کاری می کردم نمی تونستم این موضوع را هضم کنم. زمانی که به خانواده خانمم اطلاع دادم و از اونها درباره گناه و عملکرد خانمم پرسیدم، مادر خانمم منو به اتاقش برد و چیزی رو بهم نشون داد که موهای بدنم سیخ شد. اما لطفاً قبل از اینکه این ویدیو را ببینید، لطفاً برای حمایت از ما این ویدیو را لایک و کانال ما رو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید. راوی این داستان دردناک که شوهر این خانم است میگوید 6 سال از ازدواج ما میگذشت و من و خانمم زندگی بسیار خوبی داشتیم و هر دو از زندگی خودمون لذت میبردیم. خانم من زن بسیار زیبا و خوش اخلاقی بود و از این که با او ازدواج کرده بودم بسیار خوشبخت بودم و احساس خوشحالی زیادی داشتم. زیرا علاوه بر آن خانم من حافظ کل قرآن بود و فرزندان مسلمان ها رو در مکتب و مدرسه درس میداد و من از اینکه مادر فرزندانم او خواهد بود خیلی خوشحال و خوشبین بودم. چند سالی از ازدواج ما گذشت اما هنوز خداوند فرزندی به ما عطا نکرده بود. من خیلی افسرده و نگران شده بودم و در دلم میگفتم که شاید خداوند به ما فرزندی نخواهد داد. اما همسرم همواره اندوه خود را پنهان میکرد. او در مقابل غمهای من صبر میکرد و لبخند میزد. ما زندگی خودمون را ادامه میدادیم و هر روز دعا میکردیم که خداوند فرزندی به ما عطا کنه. زندگیمون از این قشنگتر و لذت بخشتر بشه، تا اینکه انگار خداوند حرف ما رو شنید و به ما فرزندی عطا کرد و خانمم حامل شد. اما دقیقاً بعد از تولد فرزندمون حال همسرم ناگهان خراب شد. او که همیشه روحیه قوی داشت این بار با مشکلات بسیاری روبرو شد. شبها نمیتوانستم از غم بیماری خانمم بخوابم. هر لحظه نگران وضعیت بد او بودم. ما پیش فوق متخصصان و دکتران ماهر زیادی رفتیم، اما داروهایی که آنها بهمون میدادن هیچ اثری بر بیماری خانمم نداشت و حال خانمم روز به روز بدتر و بدتر میشد و هیچ دارویی اثر نداشت. من خیلی دعا میکردم و از خداوند میخواستم اونو شفا بده و زندگیمون مانند قبل بشه، تا اینکه آن شب نحس فرا رسید. شبی که در آن خانمم از دنیا رفت، آن هم جلوی چشمانم. آن صحنه عجیب و دردناک هیچ وقت منو ترک نمیکنه و تاکنون هم در ذهن من هست. صحنه قبض روح شدن خانمم خیلی دردناک و عذاب آور بود. 2 روز بعد از گرفتن مجوز دفن او همراه خویشاوندان به قبرستان رفتیم تا اونو دفن کنیم. زمانی که به قبرستان رسیدیم ناگهان هوا به طرز عجیبی تغییر کرد و باران شدیدی شروع به باریدن کرد و طوفان شدیدی رخ داد. این هوای دلگیر و این صحنه عجیب دفن شدن همه باعث شدند که احساس خیلی بدی داشته باشم. بعد از دفن خانمم سریع به خانه برگشتم، اما باز هم حال بدی داشتم و احساس ناراحتی شدیدی داشتم. در همین حالت بد بودم که به خواب رفتم. در خوابم خانمم رو دیدم که در جایی نشسته بود و داشت گریه می‌کرد و بسیار ناراحت و افسرده بود. با دیدن این صحنه سریع از خواب بلند شدم و خیلی ناراحت بودم و برای خانمم دعای خیر کردم و از خداوند خواستم رحمتشو برای اون نازل کنه و روحشو شاد بکنه. به خاطر همین تصمیم گرفتم که به قبرستان بروم و بر سر قبر خانمم اندکی قرآن بخوانم. زمانی که به قبرستان رسیدم و نزدیک قبر خانمم شدم با صحنه عجیب و بسیار وحشتناکی روبرو شدم. قبر خانمم رو می‌دیدم که شکافته شده است و از آن چیزی مانند دود بالا میاد. این صحنه و این منظره باعث تکان خوردن بدنم شد و خیلی ترسیدم. حتی کسی حاضر نبود همراهم کمک کنه تا قبر رو دوباره ببندیم. تا اینکه کارگری رو با مبلغ بسیار بالایی اجاره کردم و همراه او قبر رو دوباره بستیم. در حال برگشتن، در حالی که حالم خیلی خراب بود و چیزی که دیده بودم رو باور نمی‌کردم. واقعا چه اتفاقی برای خانمم رخ داده است؟ او که اهل دین و ایمان بود و حافظ کل قرآن بود،
چرا این اتفاق وحشتناک برای او رخ داده است. مگر او چه گناهی انجام داده بود و چه عمل کردی داشت. حالم خیلی خراب بود تا اینکه بعد از مدتی حقیقت زندگی خانمم برایم آشکار و نمایان شد و خیلی قلبم شکست. بعد از فوت همسرم، خواهر همسرم همراه مادرش روزها به خانه من می آمدند و فرزندم را آروم می کردند و به او می رسیدند و من وقتی که شب از سر کار به خانه می آمدم همه چیز تمیز و مرتب بود. آنها همه چیز رو برایم آماده می کردند، از جمله شام و ناهار. در یکی از شبها که از سر کار برگشتم ناخواسته چشمم به خواهر خانمم افتاد. من تاکنون اونو ندیده بودم، اما زمانی که اونو برای اولین بار دیدم فهمیدم که او بسیار زیبا مانند خواهرش است. من مردی نبودم که دنبال زیبایی زنی باشم، اما چیزی که برایم عجیب بود این بود که او اصلا ناراحت نبود و انگار نه انگار که خواهرش رو از دست داده. این موضوع برام خیلی عجیب بود تا آنکه در یکی از روزها بهش نزدیک شدم و بهش سلام دادم و ازش درباره این موضوع پرسیدم. من از او پرسیدم آیا مرگ خواهرت باعث اندوه و ناراحتی تو نشده است که این گونه میخندی و لبخند میزنی و ناراحتی بر چهره‌ات نمایان نیست؟ صحبت‌های من باعث تغییر رنگ چهره او شد. دقیقاً در همین لحظات بود که متوجه اشتباه خودم شدم و فهمیدم که نباید این سوال از او میکردم. او چند لحظه سکوت کرد و سپس شروع به گریه کرد. او در حال گریه بود که جمله‌ای گفت که خیلی برام عجیب بود و منو کاملا متحیر و گیج کرد. او گفت خواهرم بارها به من میگفت که میترسم خداوند از من ناراضی باشه و منو عذاب بده. این حرف خواهر خانومم خیلی باعث تعجبم شد، چون همسرم خانم دیندار و حافظ قرآن بود. چرا باید این جمله رو میگفت؟ حتما او کاری انجام میداده که از من مخفی کرده و خواهر خانومم از آن باخبر است. به خاطر همین از او پرسیدم که چرا خانومم این جمله رو میگفت. او خواست که موضوع رو عوض کنه و نخواست جزئیات بیشتری رو بهم بگه، اما من اصرار کردم و بهش التماس کردم که واقعیت رو برایم بگوید و داستان عذاب قبر خانومم را برایش تعریف کردم و اونو از این حادثه مطلع کردم. اینجا بود که او گفت خواهرم همیشه قرآن رو تلاوت میکرد و چون حافظ قرآن بود همیشه در حال خواندن آیات قرآن کریم بود. یک روز در محله ما فرزندی بیمار شد. خواهرم آیاتی از قرآن را بر آن کودک خواند و آن کودک ناگهان به طرز عجیبی درمان شد. پس از آن خواهرم در محله خیلی معروف شد و همه محله خواهرم را به عنوان کسی که قدرت درمان با قرآن رو داره میشناختند. و از آنجا بود که افراد زیادی به خانه ما می آمدند و خواهرم آیات قرآن را بر روی کاغذ می نوشت و به کسانی که به او پول می دادند این آیات رو می داد. این کار باعث شد که پول زیادی از این راه به ما برسه، اما همچنان فقیر بودیم و پول زیادی نداشتیم. در یکی از روزها برادرم به طرز عجیبی بیمار شد و دچار مشکلات کلیوی بود و برای درمانش پول زیادی نیاز داشتیم. در همین روزها بود که مردی خانه ما آمد که میخواست با دختری ازدواج کنه، ولی آن دختر قبلا ازدواج کرده بود و متأهل بود. او خواستار طلاق آن دختر بود و میخواست بعد از طلاق با اون ازدواج کنه. خواهرم ابتدا این کار رو گناه میدانست و میدانست که این گناه بزرگی است. به خاطر همین سریعا رد کرد، اما آن مرد پیشنهاد مبلغ بسیار بالایی را داد، مبلغی که شدیداً به آن نیاز داشتیم. به خاطر همین خواهرم قبول کرد و بر روی کاغذ آیاتی نوشت و به آن مرد داد و درمان برادرم به راحتی با آن مبلغ انجام شد. پس از این حادثه افراد زیادی به سراغ خواهرم می اومدن و برای انجام کارهای عجیبشون پول زیادی پرداخت می کردن. یک روز من پنهانی دیدم که خواهرم چگونه این دعاها رو می نوشت. من زمانی که صحنه دعا نوشتن اون رو دیدم خیلی شوکه شدم و باورم نمیشد که خواهرم دست به چنین کارهایی بزنه. او آیات قرآن کریم رو برعکس می نوشت و از عبارات سحر و جادو استفاده می کرد. من به او اخطار و هشدار دادم که دست از این کار پلید برداره و دیگر به سمت این کارها نره. خواهرم علی رغمی که زنی بود که نماز می خواند و قرآن درس می داد، اما انگار مغلوب طمع خود شده بود. او به من گفت اگر همین پولها نبودند قطعا نمی توانستیم برادرمون رو درمان کنیم و اکنون اون در قبرستان بود. من به خواهرم گفتم کاش برادرمون در قبرستان بود، اما تو دست به چنین کارهایی نمیزدی. خواهرم همواره این کارها رو انجام میداد تا اینکه با تو ازدواج کرد. من همیشه از این میترسیدم که او به خاطر این کارهایش دچار عذاب قبر بشه و این چنین هم شد. راوی این داستان میگوید زمانی که این موضوع را فهمیدم خیلی ناراحت شدم و کاملا شوکه شده بودم
و متوجه شدم کسی که من اون صالح میدونستم در واقع یک جادوگر بود و زندگی بسیاری را خراب کرده بود. این گونه است که خداوند حق خود را میبخشد اما حق بندگان خود را هرگز. خیلی ممنون که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظرات خود را در بخش کامنت برای ما بنویسید و این داستان عبرت آموز را برای دوستانتون به اشتراک بگذارید و کانال ما را سابسکرایب کنید و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.